تو این قسمت ما میخوایم نتیجه کار طراحیمون رو دیگه برای آنالیز مقاطع ارزی و محاسبات احجام در واقع اون کار نهایی بفرستیم توی نرم افزار CSDP. حالا اینجا میفرستیم توی نرم افزار CSD Pro. دقت کنید که ما برای این کار هم اطلاعات مسیرهای اصلیمون و هم اطلاعات مربوط به این لوپی رو که ترسیم و طراحی کردیم اینا رو میفرستیم توی نرم افزار CSD Pro. برای این کار میریم تو منوی فایل تو قسمت اکسپورت و اینجا میایم توی مورد CSD Project فایل. اگه دقت کنید هم برای پرو هم برای پلاس هم برای CSD معمولی شما میتونید بگید که برنامه اون فایل پروژهش رو با توجه به فرمت متفاوت هر کدوم از این نرم افزارات تولید کنه. اینجا ما میایم روی فولدر فرض کنید حالا اینجا CSD Projects و اول اسم فایلمون رو میذاریم برای مثال 11. از همون سوال میکنه در رابطه با روت آیدی که قراره به نام این فایل پروژه باشه. ما اسمش حالا میذاریم اینجا، در واقع شماره روت آیدی 11 رو تعیین میکنیم. این شباهت اسمی رو فقط از این بابت داریم میدیم که بعداً راحت تر باشه و اینم ما میتونیم اسم این فایل پروژه رو میتونیم بذاریم برای مثال من 1 و بعد برای روت آیدی شماره 11 بگیم. اینو اوکی میکنیم. معمولا وقتی که انتقال قرار هست داده بشه، حالا مثلا برای مسیرهایی که خیلی طولانی ان و تعداد مقاطع زیاده، کاربر میتونه بگه برای مثال یه قسمتی رو برام بفرست که حالا اینجا ما همشو در واقع انتقال میدیم. معمولا این عدد آخر رو یه ذره بیشتر میدیم تا مطمئن باشیم آخرین مقطع رو هم انتقال بدیم. این مقطع شماره 1 در واقع مقاطع مربوط به مسیر شماره 1 اطلاعاتش انتقال پیدا کرد. فقط مقاطع هم نیست، خط پروژه و قوس افقی و تمام این اطلاعات انتقال پیدا میکنه. یه بار هم این کار برای این مسیر یکی مسیر میکنیم. باز تو اینجا این دفعه اسم رو میذاریم 21 سیو و روت آیدی شماره 21 رو میدیم. اینجا یه ذره اینو عدد انتهاییش رو بیشتر میکنیم و نهایتا این کار رو روی مسیر لوپمون انجام میدیم، یعنی برای مسیر لوپمون اینجا اسم فایل پروژهش رو 1 تعیین میکنیم، روت آیدی شماره 1 و اینم یه ذره بیشتر. فعلا کارمون با نرم افزار مپ تمومه. پس از این میایم بیرون و نرم افزار پرو رو اجرا میکنیم. در جواب این سیو چنجز هم چون ما کاری نکردیم اینو نو میزنیم. خب برنامه پرو رو اجرا میکنیم. و اون تک تک فایلایی رو که ساخته شده باز میکنیم. این پیغامی که برنامه میده که در واقع حالت وارنینگ داره و به خاطر اینکه برنامه مپ که این اطلاعات رو میسازه با ورژن های در واقع سعی میشه که برنامه با ورژن های پایینتری بسازه که نرم افزارهای با ورژن پایینتر حالا پلاس یا پرو هم بتونن باز کنن. این پیغام مهمی نیست، اینو اوکی میزنیم. تنها کاری که میکنیم اینه که یه آنالیز پروفیل میکنیم این فایل رو ابتدا و بعد یه ران آنالیز سکشن هم نیاز داره. منتها یه مطلبی رو که دقت کنیم برای اینکه کارمون عینمون طراحی باشه که تو برنامه مپ انجام دادیم، ما اینجا چون برنامه مپ بر مبنای استاندارد 415 کار کرده، اینه که توی پرسنامه ریدیوس دیور میایم تو برنامه CSDP و استاندارد رو تبدیل میکنیم به این. اینو اوکی میزنیم. حالا یه ران آنالیز سکشنز میکنیم و تمام این 1013 تا مقطعی رو که البته مقاطع اینجا یه متر بودن اینا رو آنالیز میکنیم. خب اینو کنسل میکنیم، سیو میکنیم. همین کار رو روی اون فایل 21 در واقع اون یکی مسیر اصلی میکنیم. باز این پیغام مهم نیست. آنالیز پروفیل میکنیم، استارت، کنسل. دوباره توی ریدیوس دیور تیبل اینجا استاندارد 161 رو ست میکنیم. حالا یه آنالیز سکشنز
اینو کنسل میکنیم و اینم سیو میکنیم و حالا اون فایل سوممون یعنی فایل لوپمون رو مربوط به لوپمون رو اینو باز میکنیم. اینم اول بریم روی حالا البته یه ران پروفایل بکنیم. این پیغامی هم که اینجا داده میشه project line should cover ground line که در واقع یعنی خط پروژه‌مون باید مقاطع ارزیمون رو بپوشونه. ما البته خط پروژه رو اونجا به صورت چشمی طراحی کرده بودیم. اگه دقت کنیم الان این دیستنسش باید از 0 شروع بشه، از ممیز 0.44 شروع میشه. اینو اوکی میکنیم. حالا یه ران آنالیز پروفایل استارت میکنیم. اینم درسته. البته قبل از این کار اجازه بدین اینم جدول شهاده‌گیریش رو ببینیم. بله ساعت طرحمون سی که بود همین سی رو انتقال داده، فقط آیین‌نامه‌اش رو عوض کردیم و یا آنالیز سکشنز. اینم کنسل میکنیم. پس ما 3 تا فایل الان ساختیم که شما میتونید نتیجه کارم الان تو هر کدوم از این فایل ها به صورت مجزا ببینید. خب حالا که این 3 تا فایل هر سه آنالیز شده و آماده هستن، تنها کار باقی مونده اینه که بیایم تو منوی فایل و قسمت کامباین پراجکت و این فایل شماره 1 مون رو که در واقع مربوط به لوپمون بوده با اون 2 تا فایل دیگه که مربوط به مسیر اصلیه کامباین بکنیم. البته ما میتونیم این فایل رو تو همین حالتی که هست، یعنی اگه دقت کنید توی پشتنامه خلاصه پروژه با همین 332 تا مقطع که در واقع یه متر هستن این کار رو انجام بدیم، یا میتونیم فقط روی اون نقاط در واقع سروی یا نقاط نقشه برداری اولیه در واقع نقاط میخکوبی این کار رو انجام بدیم. حالا من تو هر دو حالتش اینو خدمتتون نشون میدم به این معنی که میتونم الان این فایل رو هم سیو بکنم هم سیو از بکنم. اسمش رو اینجا میذارم یک reduced، در واقع یعنی فایلی که کم شده، و برای پاک کردن اون مقاطع میام توی سکشن بچ. اینجا میخوام کلید دلیت سکشنز رو بزنم. دقت کنید که تمام مقاطعی که مقاطع در واقع با فلگ سروی یا حالت نقشه برداری میخکوبی تو برنامه مپ بودن، زمانی که به برنامه CSDP انتقال داده شده نام مقطع اگه الان بیاد اینجا مشخصه. نام مقطع به صورت کیپ جی شده اتوماتیک، یعنی مقطع شماره 1 بعد مقطع شماره 11 توی دیستنس 10 دوباره کیپ جیه، در حالی که قبلیاش اینطوری نیست. پس من برای اینکه فقط اون نقاط میخکوبی رو نگه دارم توی این فایل، میام توی سکشن بچ اینفورمیشن کلید دلیت سکشنز رو میزنم و مورد اکسکلود کیپ جی سکشنز یعنی موارد کیپ جی رو نگه دار، بقیه مقاطع رو پاک کن. اینو که اپلای تو رنج بکنم الان دقت کنیم مقاطع شد 37 تا. کلوز میکنم. حالا اینجا من میتونم یه ران آنالیز سکشنم اینجا داشته باشم و سیو کنم. پس من یه فایل 1 داشتم با 332 تا مقطع، فایل 1 ریدیوست در واقع با 37 تا مقطع است. حالا میام روی مثلا فرض کنیم برای همین یک ریدیوست روی مورد کامباین پراجکت. کامباین پراجکت برای هم در واقع کامباین کردن پروژه‌های مربوط به اکسس رود، راههای دسترسی، هم برای اینترچنج که اینجا ما روی مورد اینترچنج میذاریم. 2 تا فایل میتونیم انتخاب بکنیم، حالا هم 11 هم 21 فرق نمیکنه. اینجا که نوشته شده first add join project file یعنی اون فایل پروژه‌ای که متصل شده لبه هاش به این مسیر یک لوپ ما، و روت آیدیش رو منتها از همون میخواد چون اون نام میتونه هر نامی باشه. در واقع نرم افزار میپرسه این فایل پروژه‌ای که انتخاب کردی مربوط به کدوم روت آیدی بوده توی برنامه مپ. و second add join روت هم اینو دابل کلیک میکنیم، دوباره اینجا 21 رو وارد میکنیم و اینم میگیم مسیر 21. میتونیم این آیتم include area and length values هم بزنیم که به معنی اینه که سطوح و طول ها رو از اون فایل های مربوط به مسیرهای اصلی هم بیاد جمع کنه با همین سطوح کاتوفیلی که مال این فایل بوده، که معمولا این توصیه نمیشه چون اونها جدا هستن. شما میتونید این رو هم جدا برای خودش داشته باشید و استارت میکنیم. کنسل میزنیم. حالا نتیجه کار رو شما میتونید توی مقاطع ببینید که از مقطع شماره 1 همینطور که حرکت میکنیم
برای مقاطع مختلف تا مقطع 10 که در واقع اینجا دیگه مسیرتون کاملا جدا شده و در انتها دوباره شما متصل شدیم به اون یکی مسیر. اگه دقت کنین توی همین مسیر مقطع شماره 1 برنامه کیلومتر ادجویند یا در واقع اون یکی مسیر رو داره میزنه که این مسیر اگه خاطرتون باشه مسیر مربوط به مین 2 یا 21 بود که از کیلومتر 11 شروع میشد و همینطور در واقع اینجا شما انتظارتون اینه که این کیلومتر کم بشه و واقعا هم اینجا کم میشه. در انتهای مسیر، حالا فرض کنید مسیر شماره 30 بود، کیلومتر ادجوین با 33 علاوه 192، یعنی شما تو هر مقطع این لوپتون میدونید که مثلا کیلومتر 282 یا 0 علاوه 282 کیلومتر معادلش رو مسیر اصلی چی هست و شکلش هم دارید، مقادیر کاتوفیلش هم که توی این قسمت ریزالت الان وارد بشین این مقادیر کامل هست. این یه نمونه بود از در واقع انتقال اطلاعات به نرم افزار CSTP و کار کامباین کردن برای اینکه اشکال در بیاد، شکل توأم و نتیجه آنالیز رو شما ببینید.